اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. فیلم حضرت یوسف رو تمام شما توخ کردین که بسیار بریشی زحمت کشیده. البته یک فیلم است که بریشی منیشی بسیار چیز اوتر که حقیقی بوده که باید باشه اوترم مطابق تاریخ نبوده، لیکن به هر حال واقعا بریش زحمت کشیده بود و ما بسیار زیاد فایده هم شد. منی داستان حضرت یوسف که منی قرآن هم قصص الانبیا گفته، یعنی بسیار بهترین داستان های از انبیا علیهم السلام است. حضرت آیت الله العظمی عراقی، محمد علی عراقی، نام آقای عراقی آیت الله العظمی عراقی که سالها قبل از دنیا رفت، بسیار بزرگوار بود، عارف بود. نام ازی بود محمد علی عراقی. ای وقتی درس میده و در دوران درس خو اشاره مونه به داستان حضرت یوسف و زلیخا که من قرآن خو اگر نمادم خب کم میسیش هم ده، لیکن تفصیل چی نمده مگه منی از داستانش که واقعی است که حضرت یوسف را زلیخا اشاره میده که در منی محل چی وارد چونه و زنها که شیشته بودم ساتیایشی سهلیایشی که در دیست از اونها یک چاقو بود، گفته که میوه را کٹ کنی. و وقتی که حضرت یوسف علیه السلام وارد شد، بس اینا بجایی که او سیب را کٹ کنه یا میوه را کٹ کنه، دستای خود کٹ کردن. یعنی جمال یوسف و خوبصورتی یوسف اینها را از خود به خود کدک. و وقتی که این داستان را آیت الله العظمی محمد علی عراقی که است موگه، از او بعد یه دفعه گلونچی که است صدایش ماواش بغض میگیره و گریه که است و اشکها بری ریش مبارکشی محاسن چی جاری میشه و میگه خاک بر سر محمد علی، این نامش چون که محمد علی بوده، خاک بر سر محمد علی که چرا تو در نماز چنین نیستی، چی ایتر نیستی. معشوق حقیقی عالم پروردگار عالم است. زنان مصر از خاطر جمال حضرت یوسف علیه السلام دستای خو برده کسته. تو چرا نبردی؟ تو چرا دل خو را نمبردی از دنیا و از عشق به دنیا؟ چرا در نماز تو مانند از او زنها ولی که حضرت یوسف جمال شدی تک تو جلوه حقیقی پروردگار عالم چرا مشاهده نمیکرد قلب خو؟ واقعا نمیتر است از ذهن من. نمازهای ازمو، دعاهای ازمو، به قول آیت الله حجت الاسلام والمسلمین آقای قرائتی که مو برای نماز خو باید استغفار کنیم. نماز ازمو چی رنگ نماز است؟ اونا که نماز نمیخوانه اونا هر خویله کو آقا. موها که نماز میخوانی، نمازهای ازمو چطور است؟ در فکر اسکی استیم، به فکر دنیای خواستیم، به فکر شو روز خومندیم. لذا از این داستان که خود آیت الله العظمی عراقی بزرگوار استفاده مونه و یکی مو شما باید به طرف خدا بایی، به نمازهای خود توجه کنی، شرایط نماز را، آداب نماز را گوید. اگر شد آداب نماز دوارهش بسیار زیاد کتاب لیکایی که در علما و رفا او را در خدمت شما انشالله بیان منم. پروردگار عالم مو شما را توفیق بیده که زندگی مختصری که در دست از موسته او را مو شما در رای خدا، در یاد خدا، معشوق حقیقی از مو خدا هسته که در زو کستم مو تیر کنی زندگی خوره. الهی آمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.